سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو قصد داریم در مورد 10 علامت و نشانه دیابت مطالبی علمی تحقیقی رو در اختیارتون بذاریم. رژیم غذایی نامناسب میتونه به آرامی باعث پیشرفت دیابت بشه. بسیار مهمه که از علائم مختلفی که بدن شما هنگام بروز دیابت نشون میده آگاه بشید تا از این طریق اقداماتی رو انجام بدید تا مقاومت به انسولین رو معکوس کنید و از بدتر شدن پیش دیابت یا مرض دیابت جلوگیری کنید. بنابراین اگه میخواهید بدانید که احتمالاً دچار دیابت یا پیش دیابت شدید، در این ویدیو بررسی برخی درمانهای طبیعی و نکات رژیم غذایی برای کمک به معکوس کردن دیابت با کاهش مقاومت به انسولین رو بررسی خواهیم کرد. علامت شماره 1 اینه که لکه‌های پوستی تیره در بدن مشاهده میشه. هنگامی که قند و انسولین بیش از حد در خون جمع بشه، ممکنه نواحی تیره روی پوست در بدن مانند زیر بغل، پشت گردن یا کشاله ران مشاهده کنید. سلول‌های پوست خیلی سریع شروع به تولید مس میکنن. این سلول‌های جدید دارای رنگدانه ملانین بیشتری هستند که باعث میشه تیره‌تر به نظر برسن و همچنین احساس خشکی به پوست میدن. برخی از افراد همچنین دارای تعداد زیادی زائده ریز یا برچسب‌های پوستی هستند که روی لکه‌ها رشد میکنند. علامت شماره 2 اینه که ریزخال‌های گوشتی بر روی پوست شروع به رشد کردن میکنند. اگه متوجه شدید که ریزخال‌های گوشتی در حال رشد و تکثیر هستند، این میتونه نشانه ای از پیش دیابت یا قند خون بالا باشه. انسولین بالا در خون باعث تضعیف سیستم ایمنی بدن میشه و باعث میشه ویروسی به نام HPV ریزخال‌های گوشتی پوستی رو به وجود بیارن. سومین علامت اینه که سوزن شدن در قسمت پاها می باشه. اگرچه این علائم از نظر بصری قابل مشاهده نمی باشه، اما احساس سوزن شدن عمیق، خارش، ریگ کننده رو تجربه خواهید کرد، به ویژه در پاها و انگشتان پا. این زمانی اتفاق میفته که قند خون بالا یا انسولین ناشی از دیابت با از بین بردن پوشش بیرونی اعصاب به پا آسیب میرسونه و اتصال اعصاب رو کوتاه میکنه. مصرف روزانه مکمل بنفلیتی به معکوس کردن این آسیب کمک میکنه. در ادامه در این ویدیو در مورد داروهای دیابت بیشتر صحبت خواهیم کرد. علامت شماره 4، ناخن‌های پا به صورت قارچی رشد میکنند. افرادی که قند خون بالا یا پیش دیابت دارند از عفونت قارچ ناخن پا رنج میبرند که در اون ناخن‌های پا زخیم شده، تغییر رنگ داده به صورت زرد رنگ و پوست اطراف انگشتان و کف پا شروع به ترک خوردن و خارش شدید میکنه. آنچه باید بدانید اینه که قارچ از قند تغذیه میکنه. بنابراین هرچه قند بیشتری در خون شما وجود داشته باشه، قارچ راحت‌تر روی پاهای شما عفونت ایجاد کرده و رشد میکنه. دیابت ایجاد کرده و رشد میکنه. دیابت و پیش دیابت نیز سیستم ایمنی بدن رو ضعیف و همین امر باعث میشه پوست مستعد ابتلا به عفونت قارچی گردد. عفونت‌های قارچی مشکلاتی مانند خارش در ناحیه تناسلی، عفونت‌های قارچی ایجاد میکنند. میرسیم به علامت شماره 5، ایجاد زخم بستره. افرادی که کربوهیدرات‌های فرآوری شده مصرف میکنند یا مقاومت به انسولین یا دیابت دارند، اغلب از زخم رنج میبرند. زخم‌های باز روی پوست ایجاد میشن و به سرعت خوب نمیشن، زیرا انسولین بالا به رگ‌های خونی زیر آنها آسیب میرسونه. حدود 15 تا 25% از بیماران مبتلا به دیابت در طول زندگی خودشون دچار زخم‌های پای دیابتی میشن. قبل از اینکه به نکته بعدی بریم، دوستان اگه این ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن، همینطور عضو کانال ما بشید. حال میریم به علامت شماره 6، تی پوست بر روی انگشتانه. در صورت داشتن مقاومت به انسولین، پوست روی بند انگشت، انگشتان و دست‌ها شروع به ضخیم شدن میکنه و ظاهری مومی شکل به خود میگیره. بنابراین اگه دیابت شما به درستی کنترل نشه، ممکنه احساس سنگریزه‌هایی در نوک انگشتان خود تجربه کنید. علامت شماره 7، انگشتان به سمت جلو کشیده میشن. علاوه بر سختی پوست در بیماران دیابتی، انگشتان سفت شده و حرکت اونها دشوار میشه، زیرا فاسیای که غلافی از بافتای همبند عضله هستند ضخیم‌تر میشن و این ممکنه متوجه توده ها یا گره‌های کوچکی در زیر پوست در کف دست ایجاد بشه که در ابتدا دردناکه، اما سپس درد به مرور زمان از بین میره. این به دلیل مقاومت بالای انسولینه که باعث زخیم شدن و رشد غیرعادی فاسیا در دستان میشه.
علامت شماره 8 لکه‌های تیره در ساق پا می باشه. قند خون بالا ناشی از دیابت میتونه رگ‌های خونی پاها رو تضعیف بکنه که باعث نشت در پوست میشه. این لکه‌های گرد مایل به قرمز قهوه‌ای تیره روی ساق پا به ویژه در اطراف پا ظاهر میشن، اما معمولا در عرض 18 ماه ناپدید میشن. در بیماران دیابتی به دلیل آسیب بالای انسولین و گلوکوز به رگ‌های خونی زیر پوست بسیار رایج میباشند. علامت شماره 9 برجستگی‌های پوستیه. افراد دیابتی و بیماران پیش دیابتی سطوح بالاتری از کلسترول در خون خودشون دارند که کبد در تلاش برای تجزیه اون میباشه و در نتیجه شروع به تشکیل این برجستگی‌ها و توده‌های کوچک در زیر پوست میکنه که مانند مجموعی از لکه‌های کوچک و برجسته به اندازه 1 تا 4 میلیمتر ظاهر میشه. این همچنین میتونه ناشی از مشکلات تیروئید، بیماری کبد و بیماری کلیوی باشه. بنابراین لطفاً در صورت مشاهده هر یک از این موارد حتما با پزشک خود صحبت کنید. و در نهایت میرسیم به علامت شماره 10 پلکای پف کرده میباشه. گلوکوز که قند خونه به آب متصل میشه و اگه قند خون و دیابت داشته باشید احتمال زیادی میره که زیر چشمان شما پف کنه. این لزوما به این معنا نیست که شما پیش دیابتی هستید، اما اگه در کنار برخی از علائم دیگری که در این ویدیو در مورد اون صحبت کردیم وجود داشته باشه احتمال مشکل قند خون دارید و اگر رژیم غذایی خود رو اصلاح نکنید ممکنه در طول زمان به دیابت تبدیل بشه. اگر یک تا چند مورد از این علائم رو دارید باید سریعا به پزشک خودتون مراجعه کنید و آزمایش هومر IR رو انجام بدید. تست هومر یک آزمایش خون بسیار ساده است که در اون میتونید گلوکوز و انسولین خون خودتون رو بعد از ناشتا آزمایش کنید تا اندازه‌گیری دقیقی به دست بیاد تا ببینید آیا مقاومت به انسولین پیش دیابت یا دیابت دارید یا نه. در ادامه در مورد چند راه ساده برای معکوس کردن این وضعیت که قبلا اشاره کردیم، دیابت به دلیل مقاومت به انسولین ایجاد میشه که در اون سلول‌های شما قند کافی از خون جذب نمیکنه و همین هم باعث میشه سطح انسولین و قند خون افزایش پیدا کنه و باعث ایجاد علائم روی پوست بشه که در این ویدیو در مورد اون صحبت کردیم. اکنون برای معکوس کردن دیابت یا مقاومت به انسولین باید به درستی عمل کنیم تا قند اضافی رو از خون گرفته و تحت کنترل داشته باشیم. با استفاده از 6 نکته زیر میتونید به این روند کمک کنید. نکته اول، به گیرنده‌های انسولین خود فرصت استراحت بدید. با کاهش غذاهای گلیسیمی بالا که به سرعت به قند خون تبدیل میشه مثل شکر، نشاسته و نوشیدنی‌ها و همچنین محصولاتی مثل مانند آرد، چیپس، بیسکویت، شیرینی، پنکیک، پاستا، سس کچاپ، نوشابه و همه کربوهیدرات‌های خوش‌طعم و تصفیه شده رو باید حذف بکنید. با این کار مقاومت به انسولین رو کاهش میدید و به خود فرصتی میدید که قند خونتون متعادل بشه و برای جایگزین کردن کربوهیدرات‌های تصفیه شده شروع به خوردن چربی‌های سالم از جمله تخم مرغ‌های مرتعی، آووکادو، کره تغذیه شده با علف، روغن نارگیل خام استفاده کنید. در این میان روغن‌های زیتون خالص بکر، چربی‌های سالم و پروتئین‌ها احساس سیری و انرژی را به بدن باز می‌گردونند و به معکوس کردن مقاومت به انسولین کمک می‌کنند. نکته سوم اینه که گیاهان و ادویه‌های ضد دیابت رو مصرف کنید تا مقاومت به انسولین رو معکوس کنه. ادویه‌هایی مانند دارچین، چای سبز، خربزه و خیار تلخ، زردچوبه، روغن سیاه‌دانه، روغن ماهی و سرکه سیب همگی انتخاب‌های عالی هستند و همه اینها به کنترل قند خون و بهبود حساسیت به انسولین کمک می‌کنند. نکته چهارمی که خوردن روزانه سبزیجات ارگانیکی، شاتوت، کلم بروکلی و گل کلم رو جزء رژیم برنامه غذایی خودتون قرار بدید. این غذاها برای معکوس کردن دیابت بسیار مهم هستند زیرا سرشار از پتاسیم و مگنیزیومند که سلول‌های شما به اون نیاز داره. این مواد معدنی سلول‌های شما رو نسبت به انسولین حساس‌تر می‌کنند. نکته پنجم اینه که فیبر محلول و فیتونوتریت‌های موجود در اون میتونه به طور مستقیم قند خون شما رو تثبیت کنه و از خوردن میان وعده در طول روز خودداری میکنید، زیرا این عامل اصلی مقاومت شما به انسولینه. نکته ششم، روزه متناوب رو تمرین کنید. تمام کالری های روزانه خودتون رو در یک برنامه 6 ساعته قرار بدید و به بدن خود اجازه دهید 18 ساعت استراحت کنه.
روزه‌داری اولین تکنیک قدرتمند برای باز کردن سلول‌ها، معکوس کردن مقاومت به انسولین و بهبود هضمه. همچنین ویدیوی بعدی ما در مورد معرفی ویتامین‌ها، مواد معدنی و مکمل‌های خاصی است که میتونن برای کمک به معکوس کردن مقاومت به انسولین و دیابت مؤثر هستند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن، همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولی کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.